درود از ادب خدمت تک تک یوتیوبرهای عزیز، چه در ایران و چه در اقصا نقاط این کهره پهناور، در هر کجای این آب و خاک هستین و دارین این ویدیو در هر شبکه و هر کانالی تماشا میکنین، به شما این عید بزرگ قربان تبریک میگم و شادباش میگم به تک تک عزیزایی که مسلمانن و این عید قربان رو جشن میگیرن. جا داره از این ویدیو تشکر کنم از اون دست عزیزایی که در طی این چند مدتی که در ایران اینترنت نبود و ما درگیر جنگ بودیم، اینترنت ما قطع بوده، از ویدیوها و کانالهای من بازدید کردن. دست تک تکشون رو میبوسم و امیدوارم که روزی بتونم واسه این عزیزا جبران کنم، تا قدمی واسه این عزیزا گرفته باشم. امروز خواستم این طبیعت پشت سرم رو که مشاهده میکنین و به شما دوستان معرفی کنم. اینجا استان مازندران، شهرستان بابل، شهرک گلوگار، بندپی شهر غربیه که اسم این روستا هم دولت رودباره. همونطور که از اسمش پیداست، دولت رودبار یه مکان و محلی که از وسط این محل یه رود بزرگی جریان داره که آبهای بالادستی که برفهای بالادست کوه آب میشن از این منطقه عبور میکنه تا به سطح دریا برسه و در کنار خودش روستاهای اطراف خودش هم آبیاری میکنه تا از این آبی که خداوند بزرگ به ما هدیه داده رو بگیرن واسه کشاورزی و دامپروری استفاده کنن. و در کنار رودخانه استخرهای ماهی، شالیدارهای برنج کشاورزی کنن و رونق خاصی منطقه به خاطر همین رودیه که در جریانه و طی 12 ماه سال آبش همچنان روانه و به سمت دریا جاری میشه و میخوام بیشتر این منطقه رو واسه شما معرفی کنم. از مسئولین و عزیزایی که کنار حریم رودخانه دارن ساخت‌وساز میکنن خواهش میکنم که جلوگیری کنن که نذارن طبیعت زیبای و بکر اینجاها رو به دست ساخت‌وسازگر و به دست سوداگرای ساخت‌وسازگر بیفته که واسه منافع خودشون منابع طبیعی رو برای نسل‌های بعدی دارن از بین میبرن و تخریب میکنن. واقعا به بعضی از مسئولین خسته نباشید میگم، دست مریضات میگم که واقعا دارن جلوگیری میکنن، خوب عمل میکنن که نمیذارن تخریب کنار رودخانه و جنگلی که یکی از بهترین طبیعت و تو استان فعلا تو ایران استان مازندران داره رو از بین ببرن. به خصوص مازندران که کل سرسبد ایران از نظر زیبایی و طبیعت جنگلی و کوهی و دریا، هر سه منابع آب و خاک داره. و از شما دوستا و جنگل نشینای کنار رودخانه خواهشی دارم که به مسئولین زیربط اطلاع بدین تا جلوی این کار ناپسندانه رو بگیرن. دست شما تک تک عزیزا رو از راه دور میبوسم و دوستدار همتون هستم. تا درودی دیگر، بدرود.